مکینه آمده بودم، یک قماندان آمد سرم، خب قماندان منطقه این گپای اینا و میگی مولوی صاحب من در مناظره میشانم. چقدر خوب، الله تو را اجر بده. تکلیفم کشیده بود، تکلف کرده بود، دنیای طعامم پخته کرده بود. فقط یک دو بوجی کتاب رفتم اونجا. در مردم امام دو قسم مردم است. خب یک قسم مردم چی میگه؟ غمش نکو، یک نفر است. این طور ملاها را سرش جمع کنم که پرسان نکو، که پرت کنشه. غم نکو، مناظره را میگیریم. خیلی خوب، بگی مناظره میکنیم. تو را اینطور نمیمانیم، این گپای جدید آورده. خیلی خوب، مناظره بگی. بسیار خوب. مکینه آمده بودم، یک قماندان آمد سرم، خب قماندان منطقه این گپای اینا و میگی مولوی صاحب من در مناظره میشانم. چقدر خوب، الله تو را اجر بده. تکلیفم کشیده بود، تکلف کرده بود، دنیای طعامم پخته کرده بود. فقط یک دو بوجی کتاب رفتم اونجا. آلی مولوی صاحبا را اول روی میکنه که بیایی کس حاضر خفتن شد. یک نفر میره، دو نفر میره، 10 نفر میره. نه آخر ما برشان گفتم که تو نمیشه و قماندان صاحب تو مرا آوردی جای ما دور و نزدیک، چطور ما از او جا آمدم؟ یک دفعه خودی قماندان رفت. یک وقت مولوی صاحب داخل کرد. دو مولوی صاحب داخل شد. مولوی صاحب کتابا خود نداره، شما قطعتان نورده. نه ما قطع توی طوری بحث نمی کنیم. یک وقت که بحث شروع شد، یک کتاب به نام جرأت الائمه یاد میشه. این رمی دوره خورا پسانا نوشته کرده به خاطر اثبات مسائل خود. این از زیر قول خود کشید. حاجت نشد با کتاب. من گفتم مولوی صاحب می کتاب قبول داری؟ ها؟ خیلی خوب. من گفتم بمی فیصله میکنیم. صحیح است؟ از پیش سوال کردم که دعا چطور است به هیئت اجتماعی بعد از نماز؟ گفته اگر به طریق التزام باشه بدعت است. به طریق چی؟ التزام باشه بدعت است. اگر نباشه نه. گفتم صحیح است؟ اگر کسی امی دعا را نکرد، مردم که سرش انکار میکنه که چرا نکردی؟ امی التزام است یا نه؟ نه. گفتم بیار امی کتابی تا بده. کتابی تو امی گپا گفته. نه گفته. کتابی تا ما گفتم بده. کش کردم کتابیش. سفر او یک سفر میخوان به مردم میخوانه. گفتم یک صفحه پیشتر عبارت کشید. گفتم خودت بخوان مولوی صاحب. آری خب صحیح میکنه؟ آری نمیخوانه. اونجا نوشته کرده بود که انکار شدید بالای تارک آن در حکم چیست؟ التزام. اگر کسی انکار سخت بالای ترک کننده دعا میکنه یا حکم التزام داره. ما گفتم مولوی صاحب بخوان. نه من ورقه پس دور میده. ما گفتم مولوی صاحب اون طرف ایرا ما میخوام. مولوی صاحب تو بخوان. یک مولوی صاحب که سالس بود برای ازو دادم. او خوان. ما گفتم مولوی ترجمه هم که به عوام کن. جو عوام بفهمن. میمانخانه پر است دیگه. مردکه کی مرده بود پارسا. خب دیگه گفتم مولوی صاحب امی گپا برام بگو که سنت خواندن در کجا؟ پیغمبر اسلام کجا سنت خوانده؟ آیا عالی هم سنت است که مردم بره در خانه بخونه؟ ما تو دریجه بحث نداریم. یک عوام از اون طرف گفتم مولوی صاحب امی سخنی را که مولوی صاحب برات میگه این در حدیث است؟ گفت بله. گفت در مذهب ما هست؟ گفت بله در مذهب ما هست. گفت تو اینجا 10 سال شده که آمده یک نمازم سنت در خانه نخوانده و ما هم نگفتی. تو خودت که نمیکنی ما را خب بگو که ما طریق سنت پیغمبر عملی کنیم. یک دم چی میگه؟ این طرفداری میکنیم. تو مولوی صاحب الله قسم اگر طرفداری کنم چی طرفداری؟ یک موضوعش بود. گپ در کجا رسید؟ حاضر نمیشه. اول میگه تو را میترسونه. این کلانو که تو فکر کرده که خود دین است. مولای ما میدیست تار است. خب بعد از او که میدوه در دیگه دفعه سری موضوع ختم چی شد؟ ختم 70 مولوی صاحب در گوربند ما جمع شده. آمر ولسوالی منطقه گفت که مناظره کنیم. خیلی خوب. یک نفر هستم دیگه کلگی یک طرف. یک سه چاری دوری خوری دیگه است. خدا در ظاهر قطمه میگرفت. اوجا که در مجلس آمد خدا آرام کرد. حالی هیچ رأی خدا نمیگفت. گفت روز پنجشنبه نه دعوت ما کلگی بیای مناظره کنی. روز پنجشنبه من الحمدلله یک سه چار بوجی کتاب آوردم. پیش 9 بجه دعوت در 11 بجه بود. من در 9 بجه خدا رساندم.
حالی زنگ میزنه که فلانی خان نیسته حالی کس پیدا نمیشه. و سوال میگه ما فهمیدم مولوی صاحب براستی باز عملی کرد. همین بعد از مرده استی و چار دیگه پارا مکمل همینطور بند کرد. کسی نمیتونه غلط است. گفت یک نعوذ بالله یک دوام زد گفت یک مردگه واضح نشد که بحث بکنه. یا اینی قسم است مردم سرت جمع میکنه. فرعونیا غطایت میگه که موسی علیه السلام خود ساحر است، فکر میکنه که ساحر است. او ما خود مدرسه سحر 12,000 مدرسه سحر فرعون داشت. جوش و خروشی ساحر است. رقر روان کرد اعلان کرد فرعون اوهو طلب کرد حالی سعی میکنی که ملا بازی است. لنگای سفید کلان در جای مناظره داشتیم 40 نفر ملا آمد خود 40 این لنگیا. باز وقتی که میگفتیم که کی در بحث میشین یکی میگه من ملا نیستم دیگه من ملا نیستم. از ملای خود این کار میکرد. عجیب است. الله رحم بکنه.